دوستان، یه ذره نگرانم شده بودین. خدمت سلطان هستم و آقای علی صلاحپور و آقای هیچ مشکلی نبود. یه ذره بهم گفتین که چی شده. سلطان دعواش کردم البته. بله. یه ذره دعوا که یعنی در حقیقت نصیحت پدرانه که آقا این راه درسته، این راه اشتباهه و خیلی چیزا من الان که خدمت سلطان بودم متوجه شدم. 3 تا چیز رو ازت میخوام، تو همین ویدیو هم ازت میخوام. 1 با دختر زیر سن مصاحبه نمیکنم. 2 با دختر مجردی که معلوم نیست در آینده شوهرش کی باشه. چرا؟ چون ممکنه شوهرش یه آدم غیرتی باشه بعد بیاد این ویدیو تو رو ببینه. با دختر مجردی که میخوای داشت کار انجام بدی، برو با یوتیوبری که آلردی کارش اینه، نه دختری که تازه میخواد با 700. خودت هم پایین نیار، بالای. شما چند کار داری رو یوتیوب؟ 32,000 خورده. 32,000. با زیر 10 کار رو یوتیوب اصلا مصاحبه ای نداری. برای چی باید مصاحبه ای؟ این 2. 3 اخبار دروغ. اخبار دروغ. اخبار اینجا آقای صلاحپور هست، بنده هستم، میپرسی از خودمون، اخبار درست میذاری. 4 یکی به یکی دیگه فوش میده، شما برای چی بازگو میکنی؟ وقتی شما برمیگردی میگی فلانی به فلانی گفت کسته، نه